در وقتدان jag vill bara en svart fläck. آقا ایرانی بودم من بس سویدنی میموزه پیاز هم انداختیم بچه ها پیاز پشت کن هرکس کابل بود کنباتری را بود باشه بود مالا کابل بودیم یک دونه باتری نمیشه غیلا بچه هم دیگه رو بیروکراسی تمام 12 ساله پیش کشیده دیدی شانس بیا بچه نفر شو هواش ما اینگه چه خطرناک بود Jag vill bara en svart fläck. Ja, det är Anka. En vit fläck. Det är Anka. او بانجان رو کده خودی چیز میخوای؟ یک کم گوشه بان که چیز نکنه؟ تایی که بگو اینا بخیری ما که آدم کشه ورده با خدای نیک کتا است کمدون بسته فامیدی Hej, kul order. Kör. Är det en svart peppar? Ja, jag svart peppar. Mina ögon brinner. Valla که چای نمون. چای نیم. شاید ما انداختیم دو بطلق دارم خانه بخوام موتر رو نکش. کس موتر چای نداره؟ چیکار میخوایم که تخم جدا جدا پرتم یا میخوایم که کباب یک جای پرتم نه کباب یک جای در راست کبابش باید من انزی باید من همون روغن دور نه یک دقیقه جای میشه؟ ها برود نبریم میجالی اشکال نداره سجاد سوار نیما چیز هست اونجا باکس میکنم. دون
آجیل که ما رو چیه؟ میگه خب آجیل شانس میره صبر شانس خراب نکنه شانس میگه یا چون باید یک دسته سوخته تلخه خب اسپایسی گفته چی برای آموزش های بیشتر واو شاید سیزو نشد در مورد گلون بس شیر زبان اون بیشتر خوب ما تقاقی نگه نه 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 Jag älskar chili i snacks. از سجاد از غیر یک جای بیشن خب که خواب کمه Jag smår du? آه Smaka designa bröd. تو که زینب مخوری؟ Bröd. یعنی بو برده فاطمه؟ Gaffel. آه یعنی بو برده عارفه؟ من زینب بیل دابخ بو برد دیگه میماد باید میماد دیگه مو میشه قمزیش مخیم بیا آه دیگه یم تقنیه مگه نمیگه مرو یواش یواش علی بیا علی انکار گرفته اینا نمیگم یواش یواش نه نه خیلی نمیشه آرام آرام دبل زیبر که خاله بیچم
Motor. نماغ چیزم نختن من گفتم Ey, wat? بلش خاطر رو گفتم چیز ما سبا میگن ندارم یک چیز داشتم یک تریک داشتم خب خیلی قبلا نه در اصل این مقطعی باید اخترش نخواه